دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که مثل همیشه حالتون عالی باشه. امروز اومدیم به بازار زیبای تجریش و قرار حسابی قدم بزنیم و زیبایی‌هاش رو تماشا کنیم. من تو این ویدیو توضیحات رو به صورت زیرنویس میذارم تا از صدای محیط و شلوغی‌های بازار لذت ببرید و تماشا کنید. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید و برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید. از همتون ممنونم. کنگری محبت سفید
Yine gelen konuşup